بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه درس گذشته دوباره آموزش رو آغاز میکنیم. یک بار چپ کلیک کرده برنامه اکسل رو باز میکنیم و از این قسمت هم بلک بورد ورکشیت چه میگیریم. درس گذشته ما تا قسمت هایپرلینک خوانده بودیم و امروز درس ما از قسمت تکست باکس شروع میشه که تکست باکس شما در این قسمت هم خوانده، در این قسمت هم میباشه، در برنامه ورد هم شما خوانده. یک بار سر از این کلیک میکنید شما. زمانی که کلیک کنید در هر قسمت که بخواید با کلیک چپ دهی به این شکل رسم کنید، میتونید داخل از این متن نوشته کنید. میتونید وقتی که شما تکست باکس رسم کنید فرمت ظاهر میشه که تمام اینا تکراری است دیگه. که شیپ رسم کنید میتونید از این قسمت هم تکست باکس و از اینجا یک شیپ که رسم کنید تغییر داده و ادیت کنید میتونید و از اینجا داخل تکست باکس رنگ گرافیکی و رنگ هر رنگ بخواید رنگش از بین میبرین. عکس آورده داخلش از قسمت آورده میتونید. گرادینس یک رنگ شما انتخاب کردین، رنگ مخلوط شده در این قسمت میآید و از اینجا تکسچر ریسایلری است در برنامه اکسل و دیگه اوتلاین چهار اطرافش چی رنگ باشه نداشته باشه اوتلاین ویدش کم زیاد کنه میتونین و از اینجا به شکل نقطه نقطه باشه. عروض زمان فالمش که این از این تیره که شما رسم میکنید و داخل هم یک چیزی که شما رسم میکنید از اینجا رنگ داخلیش رنگ بیرونی تکست و سایه داشته باشه چی استایل داشته باشه از اینجا و اینا هم تمامش تکراری است که ما خواندیم دیگه. پس اینا دلیت میگیم، اینا انتخاب میکنیم از قسمت بالا دلیت میگیم اینا و دیگه قسمت چی داریم؟ هیدر و فودر داریم، یعنی هیدر بالا ورقی میگه فودر پایین ورقی را. سر از یک بار ما چی میکنیم؟ کلیک میکنیم. میایم در این قسمت خیلی خوش مشکل نیست نزدیکتر میکنیم. در اینجا نشته میکنیم یک موضوعات میگیم مثال چی باشه؟ اسد باشه. کنترل انتر. وقتی که ما کنترل پی بگوییم در قسمت بالایش هیدر فودر کنم موضوعات نمی داشته باشن که شما در قسمت پیسیده و بین شما در قسمت هیدر کستوم تمام ایره خوانده بودین که در این قسمت هم تکراری آمده که شما از این قسمت هم آیا موضوعات طرف چپ میخواین طرف راست و طرف سنتر یا طرف راست به این شکل انتخاب کنم میتونید. وقتی که سر هیدر شما کلیک کردید یک گزینه به نام چی است؟ دیزاین است که از این قسمت در هیدرتان چی باشه؟ کدام چیز نباشه یا پیج نمبر باشه یا شیت نامش باشه یا بوک یا موقعی که شما ذخیره میکنید تمام قسمت ها رو خوانید یا در قسمت فوتر یا در پایین همی کارا باشه و پیج نمبر یا باشه کلیک کنید. وقتی پیج نمبر باشه بگین کنترل پی بگین. وقتی که بین در قسمت کنترل پی بگیم یا در قسمت پرینت بگیم به این شکل ما پیج نمبر میدن که تمام قسمت ها رو خواندین. یا در قسمت دوباره می اومدیم بخش بعدیش در اینجا چی میکنیم؟ یک بار علامه تقسیم و دیگه را کلیک میکنیم. می اومدیم چی میگفتیم؟ کنترل پی هر چقدر صفحه‌ای که می داشتیم یک بعد اونم قدر صفحه دما نمایش میداد که نام تکراری می باشه. و دوباره میایم در قسمت دیزاین میگیم تاریخ باشه و یک قسمت ساعت باشه یا هم جایی که ما ذخیره میکنیم فایل نامش باشه در چهار اطراف کنترل پی بگیم به این شکل متوجه باشیم در قسمتی که ما ذخیره میکنیم تاریخ و ساعت به این شکل. اگر شما از بین میخواین ببرین فقط آمده ایره چی میکنین؟ سلکت کرده و پاکش میکنین. دوباره من در قسمت دیزاین میخواین میگین امو نام فایل اکسلی که شما کار میکنین با نام بوک یک از نامش باشه یا میگین کدام شیت استفاده میکنین نام شیت هم باشه یا یک لوگو باشه بگین در قسمت پیکچر کلیک میکنین. از قسمت ورک آفلاین در هر قسمت که لوگو باشه شما رفته لوگو رو انتخاب میکنین. مثال میگیم در این قسمت میگیم یک لوگو رو انتخاب میکنیم کدام لوگو باشه. این مثال اینی لوگو است. دوباره کلیک کو در این قسمت لوگو اینال بیا کنترل پی به این شکل لوگوی ما که را چه قسم اندازه‌اش خورد میکنیم که در قسمت پیس تاب میرفتیم از قسمت هیدر و از قسمت کاستوم می اومدیم اینجا فرمت داشتیم از اینجا می اومدیم سایزش خورد میکنیم که اینا را خوانده بودیم در درسای اول. مثال میگیم 0.5 باشه اینا ما که قسمت هم به این شکل لوگوی ما کوچک میشه. و دوباره ما در قسمت دیزاین در این قسمت هم فرمت میباشه که از این قسمت هم شما اندازه‌اش یا از این قسمت میخواین یک روشنایی برش بتین. وقتی کلیک کنین دوباره به کنترل پی بگین به مشکل سکر رنگش ضعیف کرد به این شکل. دوباره ما در قسمت دیزاین فعلا ما در کجا هستیم؟ در هیدر هستیم. گو تو فودر بگیم ما در قسمت پایین ورقی میبره پس گو تو هیدر بگیم ما در بالا ورقی میبره. اینا ما در قسمتی هم خوندیم دیفرنت فیرس پیج وظیفه اینا چی است میگیم میرم پاک میکنیم میایم قسمت هم و این قسمت هم در قسمت سنتر چی باشه میگیم پیج نمبر باشه. اینا ما یک صفحه داریم میایم در صفحه
دومیم یک قسمت انتخاب میکنیم، میگیم به این شکل یک موضوع نشته میکنیم، کنترل انتر، اینال کنترل پی. فعلا دو صفحه داریم، در صفحه اولم پیج نمبر و در صفحه دوم. میگیم در قسمت بالا اسکرول میکنیم، در قسمت هیدر که آمدیم میگیم چی؟ دیزاین دیفرنت پرسپیل تیک مارک بانیم، اینال صفحه اول پیج نمبر نمی داشته باشه، صفحه دوم سوم تمامش پیج نمبر می داشته باشه. دوباره میایم در قسمت دیزاین میگیم صفحه ایرک تیک مارک بگیریم، تمام صفحه می داشته باشه. دیفرنت اد ایونت پیج تیک مارک بانیم، صفحه تاپ می داشته باشه، جفت نمی داشته باشه. فعلا صفحه دو صفحه داریم، صفحه اول نمی داشته باشه، صفحه می داشته باشه، صفحه دوم نمی داشته باشه، یعنی صفحه تاپ می داشته باشه، جفت نمی داشته باشه. دوباره میایم از قسمتی را تیک مارک بگیریم، به مشکل نشان نمیده. اسکیل و داکیومنت تیک مارک بگیریم، این قسمت ها اسکیل هاش نشان نمیده، یا چهار اطراف مارجین هاش که قدر اینا اسکیل ها را کاربرد نداره. و دیگه در قسمت هم مکمل بخش هیدر فولدر می باشه که را شما تکراری خوانده بودین. میایم بخش بعدی ما به نام چی داریم؟ انزرت ورک آرت داریم. یا چی هستن؟ تکست باکس آماده شدگی از خودش دیزاین دارگی از در قسمت. اینا هر کدوم داخل تکست باکس هست که دیزاین داده شده. مثلا من به این شکل باشه میگیم. این فقط تکست باکس آماده شدگی است. شما هر چیز دیگه میخواین نشته کردن میتونین، نشته میکنین، مثال میگین. یک بار انتخاب میکنین. بین هر چیز که بخواین دلخواه نوشته کردن میتونین. مثال میگیم ماوس قسمت ایسی میرم. چی باشه؟ گلوبال میگیم. کامپیوتر به این شکل یک استایلی شما نوشته کنید. خواه مشکل نیست، به این شکل نوشته کنید میتونه. اگر شما ایرم انتخاب کنید به مون گزینه تکراری هست دیگه، یعنی اینا چیزایی هست که تکست باکس های آماده شدگی هست. شما خودتون هم میتونید به این شکل چون یک تکست باکس بسازید. مثلا بیا این تکست باکس انتخاب کنید با کلیک چپ به این شکل، وقتی که انتخاب کنید در قسمت فرمت بیا این جای استایل بده و از قسمت هم بیا چهار اطراف چیکو از بین ببر و رنگ داخلیش هم از قسمت از بین ببر، بیا استایلش هم میگیم به این شکل باشه. وقتی بیاد یک قسمت یک چیز نوشته کو اینم انتخاب کو، این از قسمت بیا استایلش انتخاب کو، میبینی بعد انتخاب کنید به اون شکل استایلی میده دیگه، یعنی از قسمت هم میتونیم دلخواه خود ما دیزاین بزنیم. و دیگه در این قسمت ما سیگنیچر داریم، یعنی جای امضا میسازیم. میگیم این در این قسمت میخوایم جای امضا رو بسازیم. سر از کلیک میکنین امضای کی را میخوایم بسازیم، میگیم نام نفر میگیم چی است؟ احمد است. میگیم احمد چی کاره است؟ مدیر کجاست؟ میگیم مدیر میگیم یک کمپانی است به نام بی بی ای، میگیم در اون چی است؟ مدیرش است. و اینی چی است؟ میگیم ایمیل آدرسش است. میگیم نشته میکنیم ahmad@gmail.com به این شکلی چی است؟ جمیلش است. وقتی اوکی کنیم در قسمت متوجه باشید ما میسازه جایش که در برنامه شما ورد هم خوانده بودین، پس دیلیت میگیم. و دیگه در قسمت آبجکت داریم که از یک برنامه دیگه ما میتونیم چی کنیم؟ کمک بگیریم از مینوهاش. کلیک کنیم از کدام برنامه شما میخواین، پاورپوینت یا برنامه نوتپد باشه، هر برنامه کی باشه از این شما انتخاب کنیم. مثال میگم چی باشه؟ ورد باشه، تنها آیکنش باشه میگم به این شکل، نمیگیم مینوهاش باشه. کلیک کنیم به این شکل دما مینوهاش چی میشن؟ باز میشه و شما میتونید هر موضوعی که در این قسمت نوشته کنین و از اینجا هر تغییراتی که شما بیارین به این شکل میگیم به این شکل استایل داشته باشه و از این قسمت هم رنگش سرخ میگیم. دوباره کلیک کنیم و مو استایل در این قسمت دوباره انتخاب میکنیم، دلیت میکنیم. میایم در قسمت بعدی ما اکویشن، همون بخشایی که مونوگراف های ریاضی رو ما میخوایم تایپ کنیم از قسمت تایپ کنیم میتونیم. اینا سامپلاش هست دیگه، شما انتخاب میکنید تغییرات میانه که اینا رو تمام شما در برنامه ورد هم خوانید که زیادتر استفاده شد در برنامه ورد میباشن. مثال یک چیز میگیم یک بر چند است، به این شکل میگیم اینی دو بر چند است، میگیم دو بر سه میباشه و از این قسمت هم این به این شکل بزرگ میکنید و در این قسمت انتخاب میکنین مثبت دیگه چی باشه میگیم. وقتی که مثبت دادین اینا انتخاب میکنین، خب اینا انتخاب کرده در این قسمت پایینش میگیم در این قسمت مثبت دوباره در قسمت دیزاین چی باشه میگیم. مثال میگیم به این شکل سوال باشه یا به این شکل، هر شکلی که سوال باشه از اینجا شما یا میگیم قوس باز باشه، قوس به این شکل باز باشه، یعنی به این شکل شما میتونید از این استفاده کنید. دوباره را دلیت میگیم
میایم از قسمت هر تغییراتی که بیارین از قسمت دیزاین شما آوردن میتونید، چون خواندن به شکل چی باشه استایلش از اینجا تعیین کردم، به شکل لاینر باشه یا به این شکل باشه. از اینجا تمام اینا رو در برنامه آوردم، خواندن تکراری است دیگه. و دیگه از قسمت بعضی سمبولات که در ریاضی کاربرد داره، مثلا اینی از اینی قسمت از اینا با اساس کلیک کنیم انزرت بگیم در قسمت میشه درد میشه دیگه، میبینید به این شکل. و هم مکمل بخش چی بود؟ منوی انزرت بود. و دیگه ما چی داریم؟ پیج لیاوت داریم. بخش اول به نام چی است؟ دیم است. دیم کاربرد زیادتر باز در چی است؟ شیپ است. ما میایم از این قسمت یک شیپ چی میکنیم؟ رسم میکنیم. مثال میگیم از اینجا میایم کدام شیپ و هر شیپی که دلخواهتان باشه. مثال میایم از این قسمت میگیم این شیپ رسم میکنیم. با کلیک چپ دارین چی میکنین؟ رسم میکنیم. وقتی که رسم کنین میایم در قسمت پیج لیاوت دیم داریم. کلیک کو و چه شکل باشه میبینید تغییراتش. یعنی از این قسمت هر کدومش بخواید دلخواه انتخاب کنید میتونید. یکی براوز فور دیم داریم و دیگه سیو کردن دیم داریم. وظیفه اینا چی است؟ شما اینی دیم را انتخاب میکنین اما میبینین اینمی دیم در کامپیوتر دیگه نمی باشه. باز شما میرین در قسمت سیو کردن دیم در کجا میخواین داخل کنین. مثال میگیم در روی دسکتاپ به نام دیم یک باشه، اینم سیو. و این دوباره رنگش تغییر میده. اینال میرین این را در چی میکنین؟ از قسمت روی صفحه در فلش میپرتین در کامپیوتر که بردین. باز میاین در قسمت دیم از قسمت براوز فور دیم کلیک میکنین. در هر قسمت که هم دیم زتان شما رفته دیم انتخاب کرده اوپن بگین به این شکل در کامپیوتر هم تطبیق میشه. این وظیفه دیم باشه. و دیگه ما کالر داریم، از این قسمت هم میتونیم رنگایش تغییر بدیم. و بخش فوند استایل از دیگه از این قسمت هم ما میتونیم استایل خط تغییر بدیم. و از این افکت است که شیپ انتخاب کنیم، این فقط در شیپ کار میده. از این میتونیم یک افکت بدیم. این چهار اطراف متوجه باشه. هر کدومش انتخاب کنیم به شکل یک استایل برش افکت میده. و دیگه مارجینز دارین. اینا رو شما در کجا خواندین؟ در قسمت پرنت اینجا کلیک کنیم، اینجا خواندن مارجینز تکراری است. که از این قسمت هم شما اینا آماده شدگی است که از چون مارجینز دلخواه چهار اطراف ما چی میکنیم؟ تعیین میکنیم که تمام اینا رو ما خواندیم. صفحه پورتریت باشه یا که لندسکیپ باشه. از این قسمت ما تغییر دادن میتونیم. و سایز صفحه چی باشه؟ A4 باشه، A3 باشه، هر اندازه‌ای که باشه از این انتخاب کردن میتونیم. و دیگه در این قسمت ما چی داریم؟ پرنت اریا داریم. در قسمت پسته و ما خوانده بدیم. اینجا به نام پرنت اریا داریم که اینجا هم خوانده بدیم. از این قسمت یک کم تفاوت میکنه. میایم میگیم این قسمت انتخاب میکنیم، تنها این قسمت چی شو میگیم؟ در پرنت بیا. با دوال شما میایم ست پرنت اریا میگیم. اینا کنترل پی بگیم تنها اونم قسمت در پرنت تمامه. میگیم این قسمت هم به این قسمت دیگه هم به دو جای ما چی میکنیم؟ همزمان انتخاب میکنیم. باز چی میگیم؟ اد تو پرنت اریا. اینا یک قسمت هم انتخاب شد و یک قسمت هم کنترل پی بگو ایده یک صفحه میه و دیگه هم یک صفحه جدا کنه به این شکل. اگر بخواین پاکش کنین دوباره من در قسمت کلیک پرنت اریا بگین از بین میره. و دیگه ما برنامه چی داریم؟ پیج بریک داریم. در برنامه وردم خانه که قطع میکرد میگیم چی شوه؟ میایم این قسمت یک رنگ میتیم تا فهمیده خوبتر شود. میگیم این رنگ سرخ باشه و این قسمت هم تا اینجا انتخاب میکنیم تا این قسمت انتخاب میکنیم. و از اینجا میایم یک رنگ دیگه میتیم، مثال یک رنگ میتیم که مثال به این شکل. و این هم میخوایم تا این قسمت یک رنگ دیگه هم دیگه میتیم، مثال میگیم این رنگش بیا از این قسمت مثال به این شکل باشه. یعنی اینجا چی میبانید شما؟ همو قسمت علامه تون مونده کرسرتون میاین در قسمت چی میگیم؟ برید. بعد که انزت برید خواهید کنترل زد میگیم این از این قسمت میایم چی میگیم؟ انزت پیج برید. خب باید چیزم کنترل زد بگم این از این قسمت حتی برید بگیم چی میکنه؟ این از این قسمت تا این قسمت دمو چی کرد؟ قطع کرد. میگیم این از این جنبه این از این قسمت هم چی گو؟ قطع گو با مشکل. باز دوباره میایم سر از این کلیک میکنیم چی میگیم؟ انزت پیج برید. کلیک و از این قسمت هم به مشکل قطع میکنه. این اول بیا کنترل پی بگو ایده یک صفحه چاپ میشه و دیگه یک صفحه به مشکل از اون قسمت هایی که خاصه به مشکل موضوعات ما یک صفحه جداگانه چاپ میشه. اگر پس بخواین یکش از بین میبرین یا تمام میشه بگین به این شکل از بین میبرن. و دیگه بک‌گراند داریم ما. اگر بخواین در بک‌گراند هم شیتتان یک عکس بیارین در قسمت کلیک میکنین، اینترنت داشته باشین از قسمت اینترنت یا ورک آفلاین از طریق کامپیوترتون شما آورده میتونین. مثال میگیم در قسمت لوگو میریم این عکس میاریم کلیک و به این شکل در بک‌گراند میبریم. فقط استایل میباشه. اگر ما کنترل پی بگیم میره پرنت نمیه به این شکل. اگر پس دوباره بخواین دیلیت بک‌گراند بگین از بین میبرن.
و دیگه پرینت تایتل داریم. سر از هم کلیک کنیم اما گزینه‌های تکراری است که تمام اینا رو شما در قسمت پرینت خوانده بوده. بخش بعدی ما چی داریم؟ ویت و هایت داریم. وظیفه از چی است؟ این هم شما در قسمت پرینت خوانده بودین که اسکیل هم خوانده بودین، یعنی موضوعات دو صفحه در یک صفحه چاپ کنه به این شکل. مثلا شما میایین از قسمت به این شکل یک دو کلم چی میکنین؟ از کلم تیر میشه. میایین از قسمت پایین مثلا موضوعاتتان یک صفحه ما تا قسمت میایین تا یک صفحه ما اسکرول میکنیم این تا یک قسمت است. اما از رو برابر است میگیم از کلم یک دو کلم شدن تیر شده نشته میکنیم به نام چی باشه؟ اسد. اینم کنترل انتر. اینال کنترل پی بگوییم این دو صفحه است اما چی شدن؟ تنها دو کلم تیر شده. با دو حالا شما چی میگین در این قسمت؟ ویدش باشن. ویدش به چی شکل است؟ کلم میگیم چی شود؟ یک صفحه. کلیک اینال بیا کنترل پی صحیح است. با اون شکل یک صفحه کت نکن. این بخش کلمش است. اگر مثال شما میایین پس دوباره کنترل زد میگین از این قسمت یک بار پیج بریک دوباره چی میگین؟ نورمال. بازم چرا میایم به اینجا یا میایم یک شیت دیگه میگیریم یک بار پیج بریک باز نورمال. این صفحه ما تا این قسمت است. نه به شکل رو بود این دفعه چی کلم بود این دفعه به شکل رو چی میکنیم؟ اضافه میکنیم. مثال میایم تا قسمت صفحه. مثال یک صفحه ما تا این قسمت است. یک دو رو چی میشه؟ پایین میریم به این شکل. وقتی که به این شکل پایین افت نشته میکنیم اسد. کنترل انتر کنترل پی ببینید این هم دو صفحه شده اما به شکل رو رفته گیست. با دوباره شما چی میگین؟ از قسمت بخش هیچ چی میگین؟ وان پیج. وقتی کنترل پی بگین به این شکل یک صفحه میشه وظیفه‌اش. و اگر پس به شکل اتومات بگین به این شکل. و بخش اسکیل خودش اتومات سایت خودش چی میکنه؟ از این ما دستی تغییر داده میتونیم. مثلا ما میایم یک موضوع رو نشته میکنیم اسکیل فعلا 100 است. نشته میکنیم به این شکل یک چیز. اینو از این قسمت دو کلم تیر شده. اسکیل هم میگیم چند شود؟ 95. باز هم دو کلم تیر شده است. باز میگیم 90. باز یک کلم شده. به این شکل 90 میگیم 85 باشه. 80 کردیم اینو فعلا برابر شد. یعنی از این قسمت دستی ما میتونیم اسکیل کم زیاد کنیم. و دیگه ما شیت رایت تو لفت داریم. موضوعات فعلا به شکل انگلیسی است. اگر فارسی باشه سر کلیک میکنیم به شکل فارسی طرف راست. اگر پس دوباره کلیک کنیم طرف چپ میاد. و گرادینس داریم. این جدولی که میبینید در بک‌گراند نمیره به نام گرادینس میگن. اگر ویل تیک مارش بگیر نمونه چی میکنه؟ از بین میبره. اگر تیک مارش بونه به این شکل میاد. اگر ما بیایم فعلا کنترل پی بگیم آیا در بک‌گراند نمونه در پرینت نمیاد. اگر این پرینت هم تیک مارش بون کنترل پی بگو به این شکل در پرینت نمیاد. و دیگه هیدینگ داریم. این ای بی سی یک دوستی رو به نام هیدینگ یاد میکنه. اگر میره تیک مارش بگیر از بین میره. تیک مارش بونه کنترل پی بگیم در پرینت هم نمیاد. اگر در پرینت هم بگیم تیک مارش بون کنترل پی بگو به این شکل در پرینت هم نمیاد. اگر پس تیک مارش بگیریم از بین میره. و وظیفه اینو تکراری است بازم براتون کار میکنم. میایم از قسمت یک شیت رسم میکنیم دوباره میایم این از قسمت هم یک شیت چی میکنیم انتخاب میکنیم. او شیت پیش است و این پیشروی است که شما این کارا رو از اینجا میتونید. اما در قسمت پیستا هم بیاین سنت بک فوروارد بگین در پای سر میبره. برین فوروارد بگین پس در پیش روی میاد. سلیکشن پنچ میکنه پنهان میکنه یک تا و تمامش یا تمامش نشان بده. و از قسمت الاگین دارین این زمانی کار میده شما در قسمت چی میکنین به این شکل کوچک میکنیم. کنترل سی کنترل وی به این شکل کپیش میگیریم. میگیم در قسمت باشه و این در قسمت باشه و این هم میاریم این در قسمت. کنترل گفت ارتش انتخاب میکنیم میگیم خود طرف راست برابر کنه چپ یا میگیم طرف سنتر برابر کنه. کنترل زد میگیم دوباره یا میگیم طرف راست یا بالا پایین چی وسط یا پایین به شکل میدل بگیم در وسط برابر میکنه. و دلیو هورزونتال بگیم یا ورتیکال بگیم. هورزونتال به این شکل برابر میکنه. آیا اینا بعد قطارش منظم است یا نه؟ اکثر کلیک کنیم یکم خورده این سنتر میاد. یا میگیم به شکل ورتیکال هم برابر کلیک به این شکل خورده برابر میکنه. و دیگه بخشش هست سناب تو گرادینس هست کلیک کنی. مثلا ما میایم خود را زیر ببره یا بچسب کنه نزدیکتر باشه نباشه اینا رو فاصله هست. و دیگه ما گروپ داریم. گروپ زمان فعال میشه که ما دو شیب یا چندین شیب انتخاب کنیم. وقتی گروپ بگیم اینا هم زمان میتونیم ارتش انتقال بدیم. پس از این قسمت ان گروپ بگیم غیر فعال میشه و از این قسمت ما چهار اطراف چرخانده میتونیم. یا مکمل بخش پیج لیاوت می باشه و درس نوزیم هم تا این قسمت